ببین، هر چقدر هم نماز بخوانی، هر چقدر هم دست رو با آسمان بلند بکنی، وقت در دل یک نفر غم کاشتی هیچ فایده نداره. وقت او یک نفر همیشه در دلش آه میکشه، تو هم پیش خداوند هیچ امتیازی نداری. و قول شاعر که میگه بترس از آن که در دنیا ندارد جز خدا یاره. بترس از آن که در دنیا ندارد جز خدا یاره، که نابودت کند آهش اگر قلبی بدر داری.